آیا آویزان شدن از روی میله بارفیکس یا حتی از روی تخت میتونه به درمان دیسک کمر من کمک کنه یا نه؟ در این ویدیو میخوام خیلی کامل و تخصصی به این سوال بپردازیم و اگر جوابش نه هست بیایم جواب جایگزین رو بهتون بدم و اگر جوابش هم آره هست بیام راه حل های دیگری رو هم بهتون معرفی کنم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. درود بر شما عزیزان دل که در یک ویدیو دیگر همراه من هستید. من فیزیوتراپیست امیرحسین ربیرات هستم و اینجام کانال فیزیوتراپ. ببینید دردهای موجود در دیسک کمر معمولا به دو قسمت تقسیم میشن. یک، دردهایی که مستقیم از اثر بیرون زدگی دیسک کمر برامون ایجاد شدن. دو، دردهایی که به صورت غیر مستقیم در اثر ضعیف بودن، بی حرکت بودن و استیبل و پایدار نبودن بخش‌های مرتبط با دیسک‌های کمر ما هستن و اینها باعث درد ما هم شدن. پس ما دو نوع درد داره. برای نوع اول که دردهایی هستن که ناشی از بیرون زدگی دیسک کمر هستن، ببینید شما اول بریم تعریف کلی از این که چگونه این دردها برای ما به وجود میان صحبت کنیم و بعد از اون میریم در مورد راه حل‌های درمانی اون هم صحبت میکنیم. اول بریم تعریف کلی نسبت به بیرون زدگی دیسک کمر داشته باشیم، بعدش بریم به این گزینه هم میپردازیم. ببینید دیسک های ما در واقع چه کاری رو انجام میدن؟ دیسک ها بین مهره های کمر ما قرار گرفتن. این مهره ها باعث میشن خیلی کارهای ما انجام بشه، علاوه بر اون نخاع از درون اونها هم میگذره و زمانی که این نخاع قرار باشه اون فضای عبورش تنگ بشه ما دچار تنگی کانال نخاعی میشیم و اگر قرار بشه اون فضای موجود در نخاع در اثر فشار آوردن دیسک های ما تنگتر بشه ما دچار درد ناشی از بیرون زدگی دیسک کمر میشیم. و برای اینکه این کار رو درمان کنیم و برای اینکه این روش و این عارضه رو درمان کنیم بهتره که چیکار کنیم؟ بهتره بیایم اون فشار موجود روی نخاع و سیستم عصبیمون رو که توسط دیسک ها ایجاد شده برگردونیم و دیسک رو تا جایی که میشه به جای اصلیش هم برگردونیم. و برای انجام این کار ما کارهای متفاوتی رو میتونیم انجام بدیم. ویدیوهای خیلی خیلی زیادی در این کانال برای درمان دیسک های کمر، برای درمان بیرون زدگی دیسک کمر ساخته شده که در این ویدیو قرار گرفته شده و میتونید حتما ازش استفاده کنید. اما یکی دیگر روش های درمان آویزان شدن از بارفیکس و در واقع میشه آویزان شدن از تخت هست. و برای این کار شما کافیه که حدوداً روزی 5 دقیقه اگر میله بارفیکسی در خونتون دارید یا در جایی هستید که میتونید از میله بارفیکس استفاده کنید، سعی کنید روزی 5 دقیقه از این کار استفاده کنید و دردتون رو تا حدود خیلی زیادی درمان کنید. علاوه بر اون شما میتونید از تخت آویزون بشید، پاهاتون بالای تخت باشه و خودتون به این صورت آویزون بشید که در یک ویدیو اگر اشتباه نکنم که در اونجا حرکت هایی که میتونه درد شما رو خیلی سریع درمان کنه، درد شما رو از بین ببره، مخصوصا برای افرادی که دیسک کمر دارن، ساختیم اونجا توضیح هم دادم. سعی میکنم این بالا براتون اون ویدیو رو قرار بدم. علاوه بر این باز میشه پس چی بشه؟ زمانی که شما آویزون میشید براتون مفید هست. اما این گزینه مفید بودن فقط برای نوع اوله، دردهایی که فقط ناشی از بیرون زدگی دیسک کمر هستند. دردهای نوع دو چیان؟ دردهایی که در اثر ضعیف بودن ماهیچه ها، در اثر مقاومت و استیبل و پایدار نبودن ساختارهای مرتبط با دیسک کمر ایجاد شدن و دردهایی که در اثر بی‌حرکتی بر ما ایجاد شدن. برای نوع دوم آویزون شدن چه از روی تخت چه از روی در واقع بارفیکس تأثیری نمیتونه بر ما داشته باشه و نمیتونه درد ما رو از بین ببره. برای اینکه دردمون رو از بین ببریم در این نوع از دردها بهتره که از یک سری ورزش‌های دیگر استفاده کنیم که در این ویدیو میخوام بهتون نشون بدم. خیلی معطل نکنیم، بریم سراغ حرکت‌هایی که قراره درد موجود در بخش‌های دیسک کمرمون که دردهای غیر مستقیم هم هستن رو درمان کنه. فقط قبل از اینکه بریم سراغ درمان این درد و در واقع درمان این عارضه ها، اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید لایکتون نره و همچنین با سابسکرایب کردن این کانال میتونید به جمع ما بپیوندید. بریم سراغ انجام دادن این حرکات. برای انجام حرکاتی که در واقع درمان درد نوع دوم یا غیر مستقیم هستن میخوام این حرکت رو بهتون نشون بدم. اولین حرکت چیه؟ اولین حرکت جزء پل زدن، حرکتی که خیلی معروفه و در خیلی از ویدیوهای دیگه هم بهش اشاره کردم و بهتون نشون دادم. این حرکت رو چطور انجام میدیم؟ به این صورت دراز میکشم، خب دستم رو میذارم بغل، پاهام رو به این صورت به سمت بدنم میارم و سعی میکنم کمر باسم رو بلند کنم به این صورت و در راستای سرشونه کمر و زانوهام رو در واقع در یک راستا قرار میدم.
1001 1002 1003 1004 و 1005 و میارم پایین. 2 ثانیه صبر میکنم، استراحت میکنم، دوباره بلند میکنم. 1001 1002 1003 1004 1005 و میارم پایین. 2 ثانیه استراحت میکنم، دوباره بلند میکنم. 1001 1002 1003 1004 1005 و آروم میارم پایین. بسی شد بلند میکنم تقریبا زانو، کمر و سرشونم در یک راستا باشه و این حرکت رو برای 5 ثانیه نگه میدارم و به آروم میذارم پایین. این حرکت رو شما میتونید در 3 ست و هر ست هم حدوداً بین 8 تا 12 تکرار انجام بدید. برای انجام حرکت دوم به این صورت به حالت 4 دست و پا در میام و سعی میکنم کمرم خیلی افتاده نباشه، خیلی هم بالا نباشه. در یک حالت عادی قرار بگیرم و سعی میکنم همزمان یک دست و یک پام رو بلند کنم به این صورت و بعد میگردونم. دوباره بلند میکنم، 3 تا 5 ثانیه صبر میکنم و بعد میگردونم. دوباره 1001 1002 1003 1004 و 1005 و برمیگردم. حالا این دست 1001 1002 1003 1004 1005 و برمیگردونم. دقت کنید زمانی که دارید پاتون رو بلند میکنید به این صورت پا رو بلند نکنید، بلکه مستقیم به این صورت پاتون رو دراز کنید و بلند کنید. این حرکت رو مثل حرکت قبلی شما برای هر طرف میتونید بین 8 تا 12 تکرار انجام بدید و در 3 ست. و اما برای حرکت سوم که تا حالا این حرکت رو در هیچ ویدیویی بهتون نشون ندادم و در واقع میشه یه حرکت نسبتاً جدید هم هست. شاید نمونهش رو دیده باشید ولی قطعاً این نیست. ببینید برای این حرکت چیکار می‌کنیم؟ دستامون رو مثل همون حالت اول که حالت قبلی بود در میاریم. 4 دست و پا میشینیم. کمر داخل نمیره، بیرون هم نمیره. کاملا عادی قرار میگیریم. اما این بار سعی می‌کنم چیکار کنم؟ پاهم رو یه ذره میارم عقب‌تر. دستام رو میارم جلوتر. خودم رو به این صورت میندازم. خب خودم رو به این صورت که انداختم چه مار کبرا نمیخوام در بیام، این اشتباه نکن. دستم میذارم اینجوری عقب‌تر و خودم رو میندازم جلو. به این حالت در میام، دوباره بر میگردم، دوباره میرم جلو، فشار میاد به روی مچ دستام، فشار میاد به عضلات شکمم و عضلات کمرم کامل استراحت میکنه. شما میتونید این حرکت رو بین 5 ثانیه تا 10 ثانیه نگه دارید، بستگی به توان خودتون هم داره. و دوباره بر میگردید، دوباره میرید جلو. 1001 1002 1003 1004 1005 1006 1007 1008 1009 1010. دقت کرده باشید عضلات شکمتون خیلی درگیر میشه و هم برای تقویت عضلات شکم بسیار هم مفیده. یکی از راه‌های درمان دیسک کمر اینه که فشار رو از رو کمر برداریم و ما زمانی که بیایم عضلات شکممون رو درگیر کنیم و اونها رو قدرتمند هم کنیم تا حدود زیادی از فشاری که بر روی کمرمون هست برداشته میشه. این حرکت رو هم چون حرکت نسبتاً سخت‌تری نسبت به 2 تا حرکت اوله، شما برای شروع میتونید بین 3 تا 5 تکرار و افرادی که ورزشکارتر هستن، افرادی هستن که فعالتر هستن میتونن بین 5 تا 10 تکرار انجام بدن با در 3 ست. خب همونطور که گفتم ما ویدیوهای زیادی برای درمان دیسک کمر ساختیم که الان 2 تاش روی تصویر مشاهده میکنید. اگر دوست دارید ویدیوهای بیشتری ببینید یک پلیلیست و یک مجموعه ویدیو هم روی تصویر مشاهده میکنید، میتونید رو اون کلیک کنید، برید همه چیزهای و همه اطلاعات و همه ورزش‌ها و روش‌های درمانی دیسک کمر رو که نیاز دارید بتونید اونجا ویدیوش رو مشاهده کنید و استفاده هم کنید. مرسی که همراهیمون میکنید. روزتون بخیر.